سلام به یه ولاگ دیگه. خیلی خیلی خوش اومدین. من حدوداً یه هفته است که کتابخونه ثبت نام کردم واسه آزمون خیلی مهم که بعد از عید هستش و حدوداً ساعت 7-8 صبح میرم کتابخونه تا 6 عصر که مسعود بیاد دنبالم و برگردیم خونه. من ویدیوهای درس خوندنم و توی چنل دومم، یعنی این چنل که براتون اسمشو نوشتم، همیشه آپلود میکنم. اگه دوست داشتین با من درس بخونین حتما منو تو این چنل دنبال کنین. اگه دوست داشتین سابسکرایب و لایک و کامنت یادتون نره. فردا سالگرد عقد ما هستش و قراره با هم بریم شام بیرون و یکم خوشگذرونی کنیم. یه رستوران هستش که کباب بنابای خیلی خوشمزه‌ای داره و ما همیشه میریم اونجا. بعدم تصمیم گرفتیم بریم یکم نیایشمال رو بگردیم برای اولین بار، چون تا حالا نرفته بودیم نیایشمال. بچه نیایشمال واقعا خیلی قشنگه، مخصوصا این طبقه که خیلی وایب اروپایی داره، یعنی خونه ها و کوچه های قدیمی اروپایی هستش، یه وایب همچین جوری داره، تو فیلم ها میبینیم. واقعا قشنگ بود، من که خیلی دوست داشتم. به نظرم واسه یه گشت و گذار شبونه خیلی قشنگ بود، مخصوصا که یه غذاهای سنتی هم داشتش که مثل نمیدونم کلانه خوردین یا نه، یه نونی سنتی که سبزی میذارن، سرخ میشه، میریزن لای نون با کره و اینا. خیلی خوشمزه است، واسه کردستان اگه اشتباه نکنم، و حتی اونجور چیزا هم بود. واسه همین خیلی خوش گذشت به ما. پیشنهاد میکنم حتما برید.
فردا شبش هم برای شام رفتیم بیرون و اختتامیه سالگرد عقدمون بود. اینجا هات داگ پامچال هستش بچه‌ها، خیلی خوشمزه از هات داگاش. واقعا پیشنهاد میکنم حتما برید، حتما امتحان کنید. ممنون که با ما همراه بودین. امیدوارم که از ولاگ ما لذت برده باشین. اگه دوست داشتین حتما لایک کنین و منو سابسکرایب کنین. مرسی. فعلا تا ولاگ بعدی، خدافظ.